در این شماره از بسته اخبار بین‌المللی ایسنا، خبرهایی از واکنش ایران به موضع انگلیس درباره رزمایش سپاه، عفو رئیس جمهور سابق کره جنوبی، استقبال آمریکا از توافق هیئت‌های روسیه و اوکراین و چند خبر دیگر را مرور می‌کنیم. آخرین اخبار کووید 19 در جهان. تا بعد از ظهر شنبه 4 دی، شمار مبتلایان و فوتی‌های کرونا در جهان به ترتیب به 279,500,000 و 5,415,000 نفر نزدیک شد. تا کنون حدود 249,800,000 نفر از کرونا بهبود یافتند. همزمان با تعطیلات کریسمس، میلیون‌ها نفر در جهان به دلیل افزایش محدودیت‌ها برای مقابله با سویه اومیکرون با اختلال در سفرهای زمینی و هوایی مواجه شدند و جشن‌های سال نوع میلادی در کشورهای زیادی لغو شده است. در روزهای اخیر روند شناسایی مبتلایان جدید در آمریکا با افزایش شدیدی روبرو شده و بریتانیا، فرانسه، اسپانیا و ایتالیا نیز روز جمعه بیشترین شمار مبتلایان را شناسایی کردند. همزمان با افزایش قابل توجه مبتلایان روزانه در آرژانتین، زنگ خطر برای شیوع گسترده کرونا در این کشور به صدا درآمده است. امارات متحده عربی روز جمعه بیشترین شمار مبتلایان روزانه خود در حدود 4 ماه اخیر را ثبت کرد. از سوی دیگر تعداد فوتی‌های روزانه کرونا در روسیه سرانجام پس از گذشت حدود 3 ماه به کمتر از 1,000 نفر کاهش پیدا کرد. آلمان و ترکیه نیز موفق شدند شمار مبتلایان و فوتی‌های روزانه خود را کاهش دهند و میزان مبتلایان جدید در آفریقای جنوبی هم با کاهش روبرو است. اما در سوی دیگر جهان، استرالیا جمعه بیشترین شمار مبتلایان روزانه خود از ابتدای شیوع کرونا را ثبت کرد. واکنش ایران به موضع انگلیس درباره رزمایش سپاه. سخنگوی وزارت امور خارجه ایران در واکنش به موضع‌گیری بریتانیا درباره رزمایش اخیر سپاه اعلام کرد ایران در چارچوب قوانین بین‌المللی و نیازهای دفاعی خود عمل می‌کند. سعید خطیب‌زاده گفت این رزمایش منافاتی با قطعنامه 2231 اشاره امنیت سازمان ملل متحد ندارد و ایران درباره برنامه دفاعی خود نه از کسی اجازه می‌گیرد و نه درباره آن مذاکره می‌کند. پس از آزمایش موشک‌های بالیستیک در رزمایش اخیر سپاه، وزارت خارجه انگلیس آزمایش این موشک‌ها را محکوم و آن را نقض قطعنامه 2231 شورای امنیت سازمان ملل اعلام کرده بود. عفو رئیس جمهور سابق کره جنوبی. پارک گون‌هه رئیس جمهور سابق کره جنوبی توسط منجای این رئیس جمهور کنونی این کشور مورد عفو قرار گرفت. رئیس جمهور سابق کره جنوبی به جرم فساد در حال سپری کردن 22 سال زندان بود. پارک 69 ساله که اولین رئیس جمهور منتخب کره جنوبی در یک انتخابات دموکراتیک بود، در سال 2017 استیضاح و از قدرت برکنار شد. او به جرم سوء استفاده از قدرت، رشوه‌خواری و اخاذی به زندان محکوم شده بود. منجای این هدف از عفو رئیس جمهور سابق کره جنوبی را بالا بردن وحدت ملی در مواجهه با مشکلات ناشی از همه‌گیری کرونا اعلام کرد. استقبال آمریکا از توافق هیئت‌های روسیه و اوکراین بر سر آتش بس. سازمان امنیت و همکاری اروپا از توافق هیئت‌های مذاکره کننده روسیه و اوکراین برای برقراری مجدد آتش بس در شرق اوکراین خبر داد و ایالات متحده آمریکا از این مسئله استقبال کرده است. هیئت‌های مذاکره کننده روسیه و اوکراین از عزم راسخ خود برای تقویت توافق آتش بس مربوط به جولای 2020 خبر دادند. طی هفته اخیر افزایش حضور نظامی روسیه در مرز اوکراین نگرانی‌ها از وقوع جنگ بین دو کشور را افزایش داده است. شکایت آسانج به دادگاه عالی بریتانیا. وکلای مدافع جولیان آسانج، بنیانگذار سایت ویکیلیکس، از تصمیم خود برای شکایت در دادگاه عالی بریتانیا خبر دادند تا مانع از استرداد آسانج به آمریکا شوند. یکی از قضات دادگاه عالی بریتانیا در 10 سپتامبر ممنوعیت استرداد مؤسسه ویکیلیکس را لغو کرده بود. این آخرین فرصت وکلای مدافع آسانج برای جلوگیری از استرداد او به ایالات متحده است. دستگاه قضایی آمریکا تصمیم دارد آسانج را به جرم جاسوسی محاکمه کند و در صورت این اتفاق او به 175 سال زندان محکوم خواهد شد. افزایش قربانیان آتش‌سوزی یک کشتی مسافربری در بنگلادش. شمار قربانیان آتش‌سوزی یک کشتی مسافربری در بنگلادش تا صبح شنبه به دست کم 39 نفر افزایش پیدا کرد. این کشتی منبع از جمعیت صبح جمعه دچار آتش‌سوزی شد و حدود 100 نفر از مسافران آن نیز زخمی شدند. این کشتی 3 طبقه در مسیر حرکت خود آتش گرفت و برخی قربانیان پس از بیرون پریدن از کشتی غرق شدند. حذف نمادهای قیام میدان تیانانمن از دانشگاه‌های هنگ کنگ.
پس از هست مجسمه یاد بوده قیام میدان تیانانمن از دانشگاه هنگ کنگ، دو دانشگاه دیگر در هنگ کنگ نیز اقدام به خاریدسازی نمادهای این قیام کردند. این اقدام در حالی انجام شده که چین فشار بر مخالفان سیاسی در هنگ کنگ را افزایش داده است. میدان تیانمن واقع در پکن، پایتخت چین، در سال 1989 به کانون تظاهرات تبدیل شده بود و معترضان خواستار به دست آوردن آزادی سیاسی بیشتری بودند. اما در جوان همان سال نیروهای نظامی به روی معترضان آتش گشودند و باعث مرگ صدها نفر شدند.